با درود مهر، امروز شنبه هفتم آذر ماه 1402 برابر با 28 نوامبر 2023، من محمد منظرپور با مجله خبری هدلاین در خدمت شما هستم. فرماندهی مرکزی ایالات متحده آمریکا سنتکام شامگاه یک شنبه اعلام کرد که ناو هواپیمابر دوایت آیزنهاور با عبور از تنگه هرمز وارد خلیج فارس شده. مرکزی ایالات متحده که در حساب کاربری آن در شبکه اجتماعی اکس منتشر شده آمده که مأموریت ناو هواپیمابر آیزنهاور حمایت از مأموریت‌های سنتکام در منطقه است. در این بیانیه همچنین آمده که یکی از مأموریت‌های ناو هواپیمابر آیزنهاور و ناوگروه همراه آن تضمین کشتیرانی آزاد در آب‌های بین‌المللی خلیج فارس و دریای عمان است. یک مقام نیروی دریایی سپاه در پی ورود این ناوگروه به خلیج فارس مدعی شد که نیروی دریایی سپاه از این ناوگروه خواسته که خودش رو معرفی بکنه و بعد هم اونا با مشاهده شناورهای نیروی دریایی سپاه به قسمت غربی دریای خزر، ببخشید، خلیج فارس تغییر مسیر دادن که من تصور میکنم در واقع مسیرشون در آبهای سرزمینی ایران نبوده و قاعدتا باید به بخش آبهای بین المللی حرکت میکردن. در همین حال در یک جلسه در حاشیه سنای آمریکا، لینزی گراهام، یکی از راستگراترین سناتورهای آمریکایی، اخیراً میزگردی را با دعوت از اندیشکده اتحاد علیه ایران هسته‌ای برپا کرد. علی آخوندان و جان بولتون از جمله اعضای این تشکل هستند. دو کارمند ایرانی تبار حاضر در میزگرد صراحتاً خواستار حمله نظامی به مراکز سپاه در خاک ایران شدند. یکی از این دو تن کسرا اعرابی بود که صحبت او را میشنویم. The US needs to push the Europeans and the Brits to prescribe the IRGC as the very least mechanism to impose consequences on Tehran, because there needs to be much more than this, not least targeting IRGC assets in the region but also in Iran. And let me make it very clear, as an Iranian diaspora member, targeting IRGC bases is not targeting the Iranian people. It is not an attack on Iran. It is targeting the very people who terrorize the people of Iran, the very people who killed Mahsa, Nika, Mohammad Reza. The Iranian people share a common enemy with the Israeli people. The Iranian people stand with the Israeli people because the force that is terrorizing the people of Israel is the same force that is terrorizing the people of Iran. The US needs to push the Europeans and the Brits to prescribe the IRGC as the very least. پوزش میخوام، ظاهرا صدای من بسته بود. همونطور که شنیدید آقای اعرابی گفتش که ایالات متحده باید به بریتانیا و به اروپا فشار بیاره که حداقل سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی خودشون قرار بدن و هم اینکه به مقرهای این نیروی نظامی در منطقه و هم در ایران حمله بکنن. و بعد ادامه داد که من با وجود اینکه ایرانی هستم این حرف رو میزنم به خاطر اینکه حمله به سپاه پاسداران حمله به ایران محسوب نمیشه. اینها همون نیروهایی هستن که مهسا و نیکا و علیرضا رو به قتل رسوندن و همون مردمی هستن که در واقع مردم ایران توسط همون افرادی مورد ستم قرار گرفتن که مردم اسرائیل رو مورد ستم قرار دادن.
و اما در خود اسرائیل با ادامه آزادی گروگان‌ها از سوی حماس، اسرائیل هم تعداد بیشتری از زندانیان فلسطینی رو آزاد کرده و روز گذشته قطر اعلام کرد که دو طرف موافقت کردند که آتش بس رو برای 48 ساعت دیگر تمدید کنند. دوشنبه شب همزمان با ورود گروگان‌های آزاد شده به خاک اسرائیل، رسانه‌ها از آزادی 33 زندانی فلسطینی خبر دادند. رویترز به نقل از رسانه‌های نزدیک به حماس اعلام کرده که 30 کودک و 3 زن فلسطینی آزاد شدند. خبرگزاری فرانسه به نقل از مقام‌های زندان‌های اسرائیل نوشته 33 زندانی دوشنبه شب آزاد شدند، هرچند این مقام‌ها از زن و کودک بودن آزاد شدگان نگفتند. دیروز و ساعت پیش حماس و قطر هر دو از آزادی قریب الوقوع 30 کودک و 3 زن فلسطینی خبر دادند. این آزادی ها همزمان با خبر تمدید آتش بس موقت میان حماس و اسرائیل منتشر شده که قرار است 2 روز دیگر ادامه داشته باشد. تصاویری که میبینید از انتقال گروگان های آزاد شده اسرائیلی از مصر از قرارگاه رفح به خاک اسرائیل که دارن با هلیکوپتر منتقل میشه. و در خبرهای مرتبط با ایران، توماج صالحی خواننده معترض در اولین ویدئویی که پس از آزادیش منتشر کرده میگوید در زمان بازداشت به گردن وی آمپول تزریق شده که یکی از همبندیاش بهش گفته این آمپول به احتمال زیاد آدرنالین بوده تا در جریان ضرب و جرحی که علیه او انجام شده از هوش نرود، ولی آیه صالحی به اشکال مختلف شکنجه که او در معرضش قرار گرفته در دوره بازداشت اشاره کرده. بخشی از صحبت‌های توماج رو با هم می‌بینیم. ببخشید که یه مقدار دیر اومدم، عرض ادب بکنم به خاطر اینکه یه کوچولو فشار روانی روم بود و داشتم در واقع باهاش یه جورایی کلنجار میرفتم تا به اون حالت نرمال برسم. آدم حالا عکس رو میتونه خودش رو خوب نشون بده، یک ثانیه است یه لبخند میزنی عکس میگیری، ولی ویدیو خب خیلی مشخصه حالت چطوره. و من خیلی شکنجه شدم اون موقع بازداشت، دست و پای منو شکوندن، یعنی تو صورتم و سرم خیلی ضربه میزدن. سعی میکردم اول با دستام جلوی ضرباتو بگیرم که انگشتام میشکستن و بعد دیگه خیلی چیز حالا تعریف کردنی نیست، جالب نیست، ولی خیلی تایمش هم خیلی طولانی بود. یکی از بچه های سیاسی به من گفت که احتمالاً اون چیزی که توی گردن زدن آدرنالین بوده برای اینکه بیهوش نشی و اون تایم شکنجه رو، اون زمانی که شکنجت میکنن همش به هوش باشی و درد رو تا اوجش تحمل کنی. من شکایت کردم در رابطه با شکنجه ها. یکی از دلایلم برای شکایت کردن این بود که حقانیت خودم رو ثابت کنم و نگن دروغ میگه، چون اگه دروغ گفته باشم که الان اونا میتونن دوباره از من شکایت کنن به جرم افترا تهمت زدن. اصلا نباید منو دستگیر میکردن، حق نداشتن منو دستگیر بکنن. یه چه برسه این که 9 ماه 8 ماه 9 ماه توی انفرادی نگه هم دارن، شکنجه سفید کنن منو و اون اولش هم اینقدر شکنجه فیزیکی به من بدن و حالا مسئله دیگه. در پی این اظهارات توماج، من در برنامه قبلی در برنامه خط قرمز گفتگوی داشتم با آقای خسرو حسینی، زندانی سیاسی سابق و نویسنده کتاب باور کنیم. کتابی که آقای خسرو حسینی نوشته در رابطه با شکنجه سفیده و وقتی که آقای خسرو حسینی اظهارات توماج رو دید بسیار نگران شد که ممکنه در واقع عوارض این شکنجه سفید خیلی پس از آزادی توماج و سایر زندانیان سیاسی بر اونها تأثیر داشته باشه. اظهارات آقای حسینی رو با هم میشنویم. من توی مصاحبه توماج 2-3 تا نکته دیدم که بسیار نگران کننده بود.
اول لفتت و عدم تمرکزش بود و بعد سه نکته که بهش اشاره کرد و خیلی گذرا رد شد. یکی از شکنجه های سپید وزارت اطلاعات گفت، یکی از تزریقی که توی گردنش صورت گرفته و یکی از صدایی که در ذهن میشنیده و اقوامش به حالش گریه میکرد. خب برای ماها که توی بازداشتگاه اطلاعات بودیم این تجارب مشترک وجود داره. من فکر کنم سال گذشته بود، من 5 سال تحقیق کردم در مورد اینکه چه بلایی سر ما آوردن، این صدا چیه، اون تصدیق چی است، و کتاب باور کنید رو نوشتم. فکر کنم سال گذشته بود من وقتی از حضرت عالی خواهش کردم کمک کنید به افشای این قضیه، دیدیم که شما هم همین تجربه رو در بازداشتگاه ها داشتید، یعنی عینا پدر شما هم گریه می کرده و باعث تأثیر روحی شما شد. نکته ای که اینجا اهمیت داره اینه که آثار این گونه شکنجه های روانی به صورتیه که تقریبا میشه گفت آخر عمر باقی میمونه. ما از یک بیماری روانی، از یک حساسیت، از یک آزردگی صحبت نمی کنیم. ما از نابود کردن یک انسان صحبت میکنیم. ما داریم از این صحبت کنیم که ممکنه توماش هیچ وقت دیگه اون آدم سابق نشه. ببین هر جایی که به شکنجه ها میرسه میپره. من میدونم چرا میپره، برای اینکه هیچ کس نمیخواد به صدای شبیه سازی شده مادرش فکر کنه که دارن بهش تجاوز میکنن. هیچ وقت نمیخواد کسی پدرش رو با دیالوگ هایی ببینه که واقعا شرم‌آوره. برای همین واضحه که از روی اینها میپره. مثلا این تذبیری که توماس اشاره کرد برای من روی رگ‌های دست چپ انجام شده بود و برای توماس توی گردن، و اون کسی که میاد اون اطلاعات غلط رو به توماس میده اون هم یک اطلاعاتی میگه چرا تو گردن من چیزی تزریق کردن، میگه که این یک آرام بخش بوده، این شوخی نیست، به یک آرام بخش بزنم بعد شروع کنم شکنجش. خب شکنجه میکنه که اصلا نقض قرص هست به نوعی. این ماده‌ای که وارد بدن میشه در بازداشتگاه اطلاعات دار توماس هم که اطلاعات کتک هم نمیزنه و به همین شکل انجام میشه، این اکسید گرافین هست و این اکسید گرافین مجموعی از سنسورهای بیومتریک رو به همراه داره که با تکنولوژی هایی که دست وزارت اطلاعات هست و ترکیبش با هوش مصنوعی این آدم رو بسیار منزوی، بیروحیه در خود و آدم دیگری رو میسازه، و چون میتونن درد رو بهش القا کنن به راحتی میتونن امیالش رو هم تغییر بدن. یعنی عمق ماجرا بسیار بیشتر از یک شکنجه ساده گذراست که مثلا بگیم کسی 6 ماه انفرادی کشید. ببینید اهمیت موضوع اینه، این نوع شکنجه رو به نام voice to skull، صدایی که به جمجمه فرستاده میشه میشناسن، یا اصطلاحا ویدوکا، که کاملا غیر انسانی، کاملا در واقع از 1000 بار اعدام، از 1000 بار زندان هم بدتره، و اون آدم رو در یک سلول انفرادی در واقع بعد از آزادی قرار میده. من میخواستم که از توماس میخواستم خواهش کنم که اتفاقا با اون شجاعتی که در این سراغ داریم درباره چیزهایی صحبت کنه که مدام صحبت نمیکنه، در مورد تصدیقی که به صورت میده، در مورد شکنجه‌های سفید، در مورد صدایی که در ذهن میشنیده، چون این صدا بعد از آزادی هم میتونه ادامه داشته باشه و به هیچ کس هم نمیتونه بگه، بلافاصله متهم میشه به اسکیزوفرنی، در صورتی که این یک تکنولوژی است بر پایه امواج اسکاله و با عنوان voice to skull یا ویتوکا که میشناسیم. و فقط خواستم از ظرفیت برنامه شما استفاده کنیم، این رو به گوش توماس برسونیم، این موضوع رو جدی بگیره و اتفاقا درباره چیزهایی که صحبت نکرده بیشتر صحبت. علی‌رغم تمام وحشت آفرینی که نظام سعی داره انجام بده با شکنجه دادن هنرمندان و زندانیان، حقوقدان هایی هم در داخل هستند که صراحتن و بی محابا نسبت به این کنشگری های حکومت دارن انتقاد میکنن. آقای محسن برهانی حقوقدان معترض، دکترای حقوق جزا و جرم شناسی، عضو هیئت علمی دانشگاه تهران، وکیل دادگستری و عضو کانون وکلای دادگستری مرکز، روز گذشته در
حساب توییتر خود نوشته، ظاهرا سازمان اطلاعات سپاه و نیروی انتظامی خیلی به من علاقه پیدا کردند. هر کدام جداگانه راه افتادند و دومین پرونده را هم علیه من تشکیل دادند. آنقدر پرونده تشکیل بدهید تا پرونده دان مبارکتان پاره شود. بخشی از گفتگوی محسن برهانی با کاف خبر پیرامون مسئله حجاب‌بان‌ها و توقیف خودرو و پلمب به مغازه ها رو با هم میبینیم. آقا جان شما برخلاف آقا عجیب، آقا رئیس جمهور ما که سابقه قضایی داره، مثلا یک بار این رئیس مگه تو آقا قسم نخوردی به قانون اساسی عمل کنی؟ آقای رئیس جمهور مگه شما قسم نخوردی به قانون اساسی عمل کنی؟ مگه تفکیک وجود قانون اساسی نیست؟ کجای این قانون اساسی گفته که شما حق دارید وزیر کشور میتونه جای مجلس رو بگیره؟ آقای رئیس جمهور محترم، اگر میدانی و سکوت کردی که مصیبته، اگر نمیدانی که مصیبتش اعظمه. آبا بابا اگه مملکت پادگانه که بعد رئیس پادگان هرچی که خواست اعمال کنه. در این حال آنگونه که فعالان آموزشی در نشست‌های مختلف مطرح می‌کنند، تأثیر حوادث سال گذشته علی‌رغم تمام خونریزی و خسارتی که به مردم وارد کرده اینه که دانش آموزان دیگر ترسی از اعتراض ندارند. میزگردی توسط کافه خبر خبر آنلاین برگزار شده با حضور 3 تن از معلمان در رابطه با همین تأثیری که حوادث سال گذشته یا خیزش انقلابی 1401 بر روح و روان دانش آموزان در ایران داشته. خانم نرگس ملکزاده با حضور در این میزگرد در این رابطه چنین گفت: اتفاقات سال گذشته خب تأثیر شما از بعد از نیمه سال تحصیلی پارسال تقریبا دیدیم در مدرسه ها، و امسال باز یکم به سمت حالا آرامش و سکوت رفتن، ولی بچه ها صحبت هاشون رو میکنن دیگه. اون ترس و اون استرس و استرابی که از مدرسه یا از اعتراض و سرکوب شدن دارن دیگه بچه ها ندارن، و فضای مجازی هم خیلی خیلی کمکشون میکنه و همراهشون میکنه که این دروس رو به چالش بکشن. و واقعا اگر این دست بخواد ادامه دار باشه، باید به دنبال روش های خود کسایی که حالا این محتوا رو دارن تولید میکنن باشن و نمیدونم جذابیت ایجاد کنن. و اینا اگر به همین شکل به همین فرم بخواد داشته باشه، ما درسایی که دانش آموزان یا واقعا به سمتش نمیرن و در آینده هم تقریبا به نظر من کنار گذاشته میشه، جز اینکه نه که حالا کنار گذاشته میشه، حالا سیستم مانیتور نیست کنار گذاشته، دانش آموز حتی برای نمره هم نمیره سمتش، هرچی به ذهنش میرسه. حالا من جالبه بگم، من یه امتحان از بچه ها گرفتم، مثل قدیه که خودم میگفتی که ایمان تقوا عمل ساره، واقعا هنوز هم همینه، هنوز همچنان بچه ها همون رو فقط بلدن و 10 تا سوال هم بده یه جوری با همین 3 کلمه میخوان سرتش رو هم بیارن. اما در حالی که ممکنه ترس دانش آموزان نسبت به اعتراض به طور کلی در جوامع شهری ریخته باشه یا کمرنگ شده باشه، معضلات دیگری در عرصه آموزشی و به ویژه در عرصه علمی بسیار داره در جامعه ایران پررنگ میشه. یکی از این معضلات بحث از بین رفتن نشریات علمی در کشوره. در زمانی که حداقل افرادی که همسن من هستن به خاطر دارن، ما نشریات علمی متنوعی در گیشه های روزنامه فروشی عرضه می شد، مثل دانستنی ها، دانشمند و و و نشریات دیگر. امروز ظاهرا آنگونه که کارشناسان و علم‌پژوهان مطرح می کنند، گیشه ها از موضوعات علمی تقریبا تهی شده. آقای سیاوش سفاریان پور، ستاره شناس و علم پژوه، در این رابطه چنین گفت: اینه که ما در یک فقر بزرگ درباره علم و ترویج علم، در واقع در یک فقر بزرگ به سر میبریم. به بیان دیگه بشمارید در واقع تعداد مجلات علمی ترویجی که روی گیشه روزنامه فروشی ها هستش.
نه مجله دانستنی ها هست، مجله دانشمند گهگاه در میاد با جلد هایی که بیرمق، هیچ هیجان ژورنالیستی نداره برای یک علاقه مند. روزنامه جامعه جمع صفحه علمیش تعطیل شده، مجله روزنامه همشهری خیلی همچین چیزی برای علم نداره. ایران به همین ترتیب صرفا اگه قراره که راجع به علم گفته بشه در روزنامه هایی مثل روزنامه همشهری و روزنامه ایران، به نوعی دستاورد ها، یعنی همش این واژه دستاورد هاست که از اون هیجان و شوق کنجکاوی علمی به دور هستش. این از در واقع مطبوعاتمون. حالا اعتماد و شرق و اینا هم گهگاه ممکنه که یه چیزای علمی در واقع بخوان کار بکنن. خبر آنلاین خبر منتشر میکنه، دیجیاتو خبر منتشر میکنه، رو بستر آنلاین بد نیستش، یه خورده وضعیت بهتره، ولی سوی دیگه تلویزیون، هیچ برنامه علمی در تلویزیون نداریم در حال حاضر. من فکر کنم اخیراً همین روزایی که داریم صحبت میکنیم برنامه چرخ دوباره در شبکه 4 شروع شده، ولی این از یک فترت طولانی برمیادش، یعنی یک مدت طولانی هیچ شبکه تلویزیونی هیچ برنامه علمی نداره، درباره علم نداره. رادیو صرفاً یکی دو تا برنامه علمی هست که درش داره اتفاق میفته. خب این رو مقایسه بکنید با یک دهه قبل یا دو دهه قبل، پرشمار مجلات علمی بودن، ژورنالیسم علم در ایران داشتش رونق میگرفت، آدم های زیادی مشغول بودن به این واسطه‌گری، مبدل بودن بین جامعه علمی، دانشمندان و مردم، و الان ما هیچ کدوم اونا رو نداریم. خارج از بحثای آموزشی و اگر برگردیم به بحثای ژئوپلیتیک، بحث بحران بین آذربایجان و ارمنستان با ورود دیپلماتیک آمریکا به این مناقشه داره ابعاد جدیدتری پیدا میکنه. همزمان با اوجگیری تنش در غرب، گروهی از ناظران بر این باورند که ایالات متحده در جریان این درگیری با ایروان هم صدا خواهد شد، به ویژه پس از آنکه روسا از تحویل تسلیحاتی که ایروان خریداری کرده بود از روسیه و پولش رو هم داده بود به دلیل حالا به بهانه جنگ اوکراین خودداری کردن. اما ورود آمریکا میتونه تبعاتی برای رقیب منطقیش یعنی جمهوری اسلامی ایران داشته باشه. سایت خبری انتخاب در این زمینه گزارش تهیه کرده که با هم میبینیم. روز 27 آبان 1402 خبرگزاری تاس روسیه به نقل از نیکول پاشینیان نخست وزیر ارمنستان خبر داد که ایروان و باکو توانستند بر سر اصول اساسی یک معاهده صلح به توافق برسند، هرچند هنوز برای توافق بر سر برخی موضوعات فاصله دارند. پاشینیان پیش از این نیز در 4 آبان 1402 برای اولین بار پیشنهاد پروژه تقاطع صلح ایروان را مطرح کرده و اجرای آن را به معنای باز کردن تمام مسیرهای ارتباطی میان ارمنستان، جمهوری آذربایجان، ترکیه، گرجستان و ایران معرفی کرده. این اظهارات در کنار اظهارات دستیار وزیر خارجه آمریکا قابل ارزیابی است که اخیراً گفته بود هر کریدوری که در قفقاز با توسل به زور و با مشارکت ایران ایجاد شود با پاسخ قاطع واشنگتن مواجه خواهد شد، و همچنین ادعا کرده بود که کریدور زنگزور قطعاً از خاک ارمنستان عبور می‌کند. این می‌تواند به معنای اهتمام آمریکا برای نقش‌آفرینی جدی در منطقه باشد. آمریکایی‌ها بزرگتر از دهان خودشون صحبت میکنن و در اموری دخالت میکنن که هیچ ارتباطی به آمریکایی‌ها نداره. ارمنستان دارای لابی‌های بسیار قوی در فرانسه و آمریکاست. همچنین واشنگتن هر گونه ساختاری سیاسی که بر پایه یک رقابت دموکراتیک بنا شده باشد را امتداد ارزش‌های آمریکایی می‌داند و سعی می‌کند از آنها حمایت کند. البته مهمتر از ارزش‌های آمریکایی اهمیت ژئوپلیتیک منطقه قفقاز و تلاش برای تحت فشار قرار دادن روسیه و سپس ایران هم انگیزه بسیار مهم آمریکا برای حضور در قفقاز است. یکی از مهمترین نمودهای حضور آمریکا در قفقاز در اواخر شهریور 1402 بود که همزمان با تحرکات نظامی باکو، ارتش ارمنستان مانور نظامی مشترک با آمریکا انجام داد. بحران قفقاز از چند منظر برای آمریکا پیچیده است. در درجه اول باکو و آنکارا و همچنین دولت پاشینیان ارمنستان هر سه از متحدان آمریکا هستند. در این حال ادعای ارضی باکو نسبت به ارمنستان که همچنان در صدای اشغال استان
سیونیک ارمنستان است و نیز تضاد منافع متحدانی مانند انگلیس، اسرائیل و ترکیه به عنوان متحدان باکو با فرانسه و خود آمریکا به عنوان متحدان ارمنستان واشنگتن را مصمم به مداخله بیشتر در قفقاز برای جلوگیری از تداوم درگیری‌ها و مدیریت بحران به سود منافع خود کرده است. آنچه تاکنون از اظهارات مقامات بله متاسفانه فرصت برنامه ما اینجا به پایان رسید. سعی میکنیم در برنامه بعدی به مسئله مناقشه قره‌باغ برگردیم. تا فردا که باز در خدمت شما باشم، بدرود و ایام بکام.